یادش به خیر. شعر عباس یمینی شریف. یاد او دوران به خیر. نوجوان بودیم تو کتابای درسی که می گفت به دست خود درختی می نشانم، به پایش جوی آبی می کشانم، کمی تخم چمن بر روی خاکش برای یادگاری می فشانم. درختم کم کم آرد برگباری، بسازد بر سر خود شاخساری، چمن روید در آنجا سبز و خرم، شود زیر درختم سبزه زاری. به تابستان که گرما رو نماید، درختم چتر خود را می گشاید، خنک می سازد آنجا را ز سایه، دل هر رهگذر را می رباید. خنک می سازد آنجا را ز سایه، دل هر رهگذر را می رباید. روحت شاد. شاعر بزرگ عباس یمینی شریف.